در این ویدیو به سرنوشت غم‌انگیز آخرین فرزند محمد رضا شاه پهلوی یعنی شاه دخت لیلا پهلوی و علت درگذشت ایشون میپردازیم. لطفاً تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. لیلا پهلوی سومین دختر محمد رضا شاه و آخرین فرزند او و فرح پهلوی بود که 7 فروردین ماه سال 1349 در بیمارستان ارتش به دنیا آمد و کوچکترین خواهر رضا پهلوی، علیرضا پهلوی، فرهناز پهلوی و همچنین خواهر ناتنی شهناز پهلوی بود. محمد رضا شاه پهلوی در جمع خبرنگاران درباره به دنیا آمدن دخترش گفت: البته این یک احساس مخصوصه که به انسان دست میده. خوشبختانه همونطور که میخواستیم نوزاد دختره. لیلا پهلوی با پیروزی انقلاب اسلامی در ایران در سال 1357 در سن 9 سالگی مجبور به ترک ایران به همراه خانواده‌اش شد. لیلا پهلوی در سال 53 به کلاس اول دبستان در مدرسه رضا پهلوی در کاخ نیاوران رفت و بعد از پایان تحصیلات دوران ابتدایی تحصیلات عالی خودش را در ایالات متحده آمریکا و در دانشگاه براون در رشته ادبیات تطبیقی با گرایش زبان آلمانی و فلسفه اسکاندیناویایی به اتمام رسوند. متاسفانه با وجود داشتن تحصیلات عالیه در رشته ادبیات تطبیقی به شدت افسرده بود و از سردردهای شدید میگرن و دردهای عضلانی رنج می‌برد و به همین دلیل گوشه‌گیر و منزوی شده بود و در جمع دوستانش حاضر نمی‌شد و در 20 خرداد ماه سال 1380 یعنی سال 2001 میلادی در سن 31 سالگی به زندگی خودش پایان یافت و در کنار قبر مادر بزرگش در پاریس به خاک سپرده شد. علت مرگ اون رو استعمال بیش از حد قرص‌های مسکن و داروهای اعصاب بیان کرد. سلام و درود به همراهان همیشگی کانال بیوگرافی هیلز. لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن زنگوله کنارش از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید. خب بریم بپردازیم به ادامه ویدیو. لیلا پهلوی که تا پیش از انقلاب اسلامی سال 1357 در ایران با عنوان سلطنتی والاحضرت شاه دخت لیلا خطاب می‌شد، کوچکترین فرزند محمد رضا شاه پهلوی و فرح دیبا بود که بعد از خروج از ایران به مدرسه بین‌المللی سازمان ملل متحد در نیویورک رفت و در رشته ادبیات و فلسفه دانشگاه براون تحصیل کرد و در سال 1992 از این دانشگاه فارغ التحصیل شد. با این حال برخی از منابع هم میگن که او دانشگاه رو قبل از فارغ التحصیلی به دلیل رو به زوال بودن سلامتیش ترک کرده و مدتی هم مدیر کمپانی ولنتینو بوده و از بی‌اشتهایی عصبی، اعتماد به نفس پایین مزمن، افسردگی شدید و سندرم خستگی مزمن رنج می‌برده و به دلیل اینکه مادرش فرح پهلوی در پاریس سکونت داشته، معمولاً بین شهرهای گرینویچ و پاریس در رفت و آمد بوده و به غیر از زبانهای فارسی به زبانهای انگلیسی، فرانسوی و آلمانی به صورت روون صحبت می‌کرده و همچنین به زبانهای اسپانیایی و ایتالیایی هم تکلم می‌کرده و به رباعیات عمر خیام علاقه زیادی داشته و حتی شعرهای مولوی رو به زبانهای انگلیسی و فرانسوی ترجمه می‌کرده. لیلا پهلوی دلبسته فرهنگ ایران و شعر و ادبیات و هنر ایران بود و برخی آثار هنری ایران رو جمع‌آوری می‌کرد و همچنین از پشتیبانان مالی دانشنامه ایرانیکا بود. دانشنامه ایرانیکا یک پروژه گروهی بین‌المللی و بزرگترین و جامع‌ترین پروژه ایران شناختیه که در دانشگاه کلمبیا در آمریکا منتشر میشه و به بررسی تاریخ و تمدن ایران در خاورمیانه، قفقاز، آسیای مرکزی و شبه قاره هند میپردازه و همه جنبه‌های تاریخ و فرهنگ ایران رو از جمله ادبیات و زبان‌های ایرانی رو پوشش میده. لیلا پهلوی 1 سال قبل از مرگش در گفتگویی با یک مجله اسپانیایی درباره دلبستگیش به ایران و فرهنگ ایرانی گفته بود: من تقریباً همه زندگیم را خارج از ایران سپری کردم، اما همچنان ایران ماندم. گویی هیچگاه از کشورم دور نبودم. شاه دخت لیلا پهلوی وقتی که نزدیک به 10 سالش بود ایران رو ترک کرد. رابطه عاطفی نزدیکی با پدرش محمد رضا شاه داشت
و در مصر شاهد مرگ او بر اثر لنفوم غیر هاجکین یا نوعی سرطان خون بود و همچنین اتفاقاتی که برای خانواده‌اش در سالهای آغازین انقلاب اسلامی پیش اومد. خاطرات تلخ از رویدادهای ناگوار زندگیش اون رو به بیماری افسردگی دچار کرد. در دوران انقلاب لیلای خردسال مثل دیگر دختران محمد رضا شاه مورد هجمه شعارهای برخی انقلابیون بود و در نهایت روز یکشنبه مورخ 10 ژوئن 2001 یعنی 20 خرداد سال 1380 در سن 31 سالگی به زندگی خودش پایان داد و جسدش قبل از ساعت 19:30 در اتاقش در هتل لئونارد در مرکز لندن توسط پزشکش پیدا شد. بعدها مشخص شد که بیشتر از 5 برابر دوز کشنده سپونال و 1 دوز باربیتورات که برای درمان بیخوابی استفاده میشه در خونش پیدا شده و در حالی در رخت خوابش پیداش کردن که به خاطر سالها بی‌اشتهایی و افسردگی بدن لاغر و نحیفی داشته. بر اساس گزارشی که در مورد مرگ لیلا پهلوی توسط دادگاه پزشکی وستمینستر انجام شده بود و شامل اطلاعات کالبد شکافی بود، توی قرار ملاقاتی که با پزشکش داشته داروی سکونال رو از روی میز پزشکش دزدیده بوده. گفته میشه لیلا پهلوی با بیش از 270 قرص خواب‌آور به زندگی خودش پایان داده. در 17 ژوئن 2001 لیلا پهلوی در کنار آرامگاه مادر بزرگش فریده قطبی، مادر شهربانو فرح پهلوی در گورستان پاسی در شهر پاریس به خاک سپرده شد. در مراسم خاکسپاری شاه دخت لیلا، مادرش فرح پهلوی، بسیاری از اعضای خاندان پهلوی، تعدادی از ایرانیان برون مرزی، اعضای خاندان سلطنتی سابق فرانسه و فردریک میتران، برادرزاده رئیس جمهور سابق فرانسه یعنی فرانسوا میتران شرکت داشتند. در ادامه شما را دعوت می‌کنم به دیدن عکس‌های مراسم خاکسپاری شاه دخت لیلا پهلوی. مرسی که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو روشن کنید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر بشید.